اگر از مکتب امام حسین تنها یک درس برای زندگی امروز بیاموزیم، آن درس این است که هیچ عبادتی جای حق ضایع شده مردم رو پر نمی‌کنه. امروز بسیاری از انسان‌ها ممکن اهل نماز باشند، اما در معامله انصاف نداشته باشند. اهل عزاداری باشند، اما حق کارگر یا کارمند یا دانش آموز یا دانشجوی خودشون رو ضایع کنند. اهل دعا باشند، اما آبروی دیگران رو با یک شایعه، یک تهمت از بین ببرند. در حالی که در روایات آمده حفظ آبروی مؤمن از حفظ حرمت خانه خدا با اهمیت تره. نظر ابو عبدالله علیه السلام الی الکعبه فقال ما اعظم حرمتك والله للمؤمن اعظم حرمة منك ان الله حرم منك واحده و من المؤمن ثلاثا دمه و ماله و ان یظن به ظن السوء. امام صادق علیه السلام به کعبه نگاهی افکندند و فرمودند چه عظمت بزرگی داری، اما به خدا سوگند حرمت مؤمن از تو بزرگتر است، زیرا خداوند در باره تو یک حرمت قرار داده، اما در باره مؤمن سه حرمت قرار داده است: خون او، مال او و اینکه درباره او گمان بد برده شود. امام باقر علیه السلام هم فرمودند حرمت المؤمن اعظم من حرمت الکعبه. حرمت مؤمن از حرمت کعبه بالاتر است. سوال اساسی این جلسه اینه که آیا میتوان عاشق امام حسین علیه السلام بود اما حق مردم رو نادیده گرفت؟ پاسخ مکتب امام حسین علیه السلام روشنه: خیر. قرآن کریم دینداری رو فقط رابطه انسان با خدا نمیدونه، بلکه رابطه با مردم را هم بخشی از ایمان معرفی میکنه. خدای متعال میفرماید ان الله یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اهلها. خداوند به شما فرمان میدهد امانتها رو به صاحبانش برگردانید. واژه امانت فقط پول نیست، بلکه شامل مسئولیت، آبرو، اطلاعات، اعتماد و هر حقی میشه که دیگران برگردن ما دارن. خدای متعال در آیه دیگه میفرماید و اوفوا بالعهد ان العهد کان مسئولا. به پیمانها وفادار باشید، زیرا از پیمانها سؤال خواهد شد. یعنی حتی یک قول ساده هم در پیشگاه خدا مسئولیت میاره. در سوره مطففین هم خداوند کمفروش ها رو با شدیدترین تعبیرها تهدید میکنه و میفرماید ویل للمطففین. چرا؟ زیرا کمفروشی تنها یک تخلف اقتصادی نیست، بلکه تجاوز به حق مردمه. از نظر قرآن عبادت بدون عدالت اجتماعی عبادت کاملی نیست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله در حدیثی معیار جالبی برای ورشکستگی واقعی بیان میکنه. خوب گوش بدید. ایشون میفرماید اتدرون ما المفلس؟ آیا میدونید مفلس کیه؟ ورشکسته کیه؟ اصحاب عرض کردند المفلس فینا ما لا درهم له ولا متاع. از نظر ما مفلس و ورشکسته کسیه که پول و کالایی برای فروش نداره. اما حضرت این حرف اصحاب رو اینطور تصحیح فرمودند که ان المفلس من امتی یأتی یوم القیامه بصلاة و صیام و زکات. آدم ورشکسته از امت من کسی که در روز قیامت با نماز و روزه و زکات ها و خمس های پرداخت شده میاد و یأتی قد شتم هذا و قذف هذا و اکل مال هذا و سفک دم هذا و ضرب هذا
فیعطی هذا من حسناته و هذا من حسناته. این شخص وقتی که به نامه عملش نگاه میکنن میبینن به یک نفری فحش داده، یک نفری رو قذف کرده، تهمت بهش زده، مال یک نفری رو با ستم خورده، بدون رضایت او ازش استفاده کرده، خون شخصی رو به غیر حق ریخته و شخص دیگری رو ضربه بهش زده و کتکش زده. اینجاست که از حسناتش بر میدارن، ثوابهاش رو بر میدارن و میدن به اون کسانی که ایشون در حق اونها ظلم کرده بود. تا اینجا جای خود. بعد حضرت فرمود فإن فنیت حسناته قبل ان یقضی ما علیه، اگر حسناتش تمام شد اما هنوز دینهایی برگردن داره، اخذ من خطایاهم فطرحت علیهم ثم طرح فی النار، گناههای اونا رو برمیدارن، یه وقتی نامه عملش رو باز میکنه میبینه توش دزدی نوشته، میگه من که دزد نبودم، میگن بله از نامه عمل اون دزد به خاطر حقی که برگردن تو داره برداشتیم و به نامه عمل تو منتقل کردیم. تهمتی زدی، غیبتی کردی و نتونستی حلالیت بطلبی، حلالت نکرد. امروز باید از گناهان او به نامه عمل تو منتقل بشه تا رضایت اون جلب بشه. این شخص میشه مفلس، ورشکسته. یعنی ممکنه انسان عبادتهای فراوانی داشته باشه اما سرمایه اصلی خودشو به خاطر ظلم به مردم از دست داده باشه. همونطور که در حدیث دیگه ای آمده ان ابی امامه قال، ابی امامه نقل میکنه از اصحاب رسول اکرم هست، قال رسول الله صلی الله علیه و آله من اقتطع حق امرئ مسلم بیمینه قد اوجب الله له النار، هر کس حق یک مسلمانی رو پایمال کند خداوند آتش رو بر او واجب می کند و حرم علیه الجنه، بهشت رو بر او حرام می کند. فقال رجل، یک شخصی عرض کرد که و این کان شیئا یسیرا یا رسول الله، حتی اگر یه چیز کوچکی باشه. حضرت مثالی زد، فرمود و ان قضیبا من عراک، چوب مسواک دیدید؟ فرمود که حتی اگر یک شاخه از این چوب مسواک که از درخت عراک است به اون مقدار باشه. امام حسین علیه السلام تنها برای گریستن بر مظلومیت خودشون قیام نفرمودند، بلکه برای احیای عدالت، کرامت انسانی و پاسداری از حقوق مردم قیام کردند. اگر اشک بر امام حسین ما رو به انصاف، صداقت، وفای به عهد و رعایت حق الناس نرسونه، هنوز فاصله زیادی بین ما و سبک زندگی حسینی باقی مونده.